شما به عنوان استنلی در بازی حضور خواهید داشت و داستان زندگی او را دنبال خواهید کرد. شما حق انتخابی داشته باشید یا نداشته باشید، بازی به پایان خواهد رسید. تناقض پشت تناقض. شما قوانین بازی را متوجه نخواهید شد، زیرا ممکن است هر لحظه این قوانین شکسته شوند، اما شما باید به آرامی به اکتشافات خود ادامه دهید. همین تناقضات باعث می شود در شما نیروی عجیب و قدرتمندی شکل بگیره. بازی شما را به مبارزه دعوت نمی کند، بلکه به جشن و پایکوبی فرا می خواند. استنلی پارابل. یو گایز، چطورید بچه‌ها؟ شکسته هستم. خوش اومدید به لیتس پلی از بازی استنلی پارابل. این یه گیمیه که خیلی مرموزه، خیلی هم جدید نیست، یعنی قدیمیه، تقریبا میشه گفت برای 6-7 سال پیشه قدیمیه، ولی خیلی عجیب، معروف، متاکریتیک خیلی بالا. گفتم حتما باید پلی بدم، چون شما هم خیلی دیده بودم توی کامنت ها به من گفته بودید استنلی پارابل رو پلی بده. واسه همین بریم ببینیم که داستانش چیه، چجوریه. اون تیکه اولی که توضیح دادم واقعا خیلی مرموز بود، هیچ ایده‌ای ندارم از این گیم، ولی میدونم داستان یک کارمندیه که یه اتفاقاتی براش میفته. بازی اصلا ترسناک و اینا نیست و میشه گفت یه جورایی ژانر ماجراجویی و کمدی و از این داستانا داره. بدون معطلی let's fucking do this. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. دوشم اومده و اگه لایک ها زیاد باشه میریم بازی تمام میکنیم. فکر کنم کلا 2 ساعته و بعد میریم سراغ دوش، چون خیلی معروفه و این روزا دوش خیلی هایپش زیاده. Begin the game. End is never the end, is never the end, is never the end, is never the end, is never the end. This is the story of a man named Stanley. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. And then one day, something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened, this complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. شروع شد. اوکی، ببینید راوی گیم داره به ما مسیر رو نشون میده، ولی ما میتونیم برخلاف چیزی که راوی گیم داره بهمون میگه عمل بکنیم. واسه همین میشه تناقض پشت تناقض. گفتش که استنلی از سر کار، خب 100% ترجمهشو دیدید این قسمتی که الان پلی شد و الان اینجا گفت استنلی از سر از روی صندلیش پا شد و رفت بیرون. All of his co-workers were gone. همه همکاراش رفتن. Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. میگه استنلی تصمیم گرفت که بره به اتاق کنفرانس، میتینگ روم، اتاق جلسه. شاید اونجا یه کسی رو ببینه. بذاریم ببینیم که اتاق جلسه کجاست. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. میگه وقتی رسید به اون 2 تا در، تصمیم گرفت بره در سمت چپ. ولی ما میتونیم بریم در سمت راست، ولی اتاقی که باید بریم از در سمت چپ ورودیشه. پس یعنی میتونیم کلا گند بزنیم به داستان بازی و این میشه هزاران هزار پایان. اوکی، سمت چپ. ببینیم چی میگه. اتاق کنفرانس. Yet there was not a single person here either. اینجا هم کسی Feeling a نبود. wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office
hoping he might find an answer there. میگه استنلی تصمیم گرفت که بره طبقه بالا تو اتاق رئیسش، شاید اونجا به یه جوابی برسه. اتاق رئیسش. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. میگه استنلی رفت طبقه بالا، در صورتی که ما طبقه پایین هم میتونیم بریم. What the f*** واقعا. رفت طبقه بالا که بره به اتاق رئیسش. اوکی؟ اینجا اتاق رئیسش باید باشه. اوه سقفو. Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this. What dark secret was being held from him? What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number, 2845. 2845. Stanley couldn't possibly have known this. 2845. گفتش که اومد اینجا دید اینجا هم هیچ کسی نیست و انگار که یه رازی ازش داره قایم میشه، واسه همین پشت میز رئیسش Stanley just sat around twiddling his thumbs. Trying یه to چیزی input هست. anything on the device was useless, since he could never possibly know that the combination was 2845. 2845. وایسا ببینم. آها اینجا. اوکی. پسورد اینجا رو به ما داد در صورتی که ما نمیدونستیم، ولی راوی داستان بهمون گفت 2845. باشه. گیر داده یارو. Incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code by sheer luck. Amazing. میگه همینجوری شانسی رقما رو زد و لاک رو فهمید، در صورتی که شانسی نزدیم. راوی داستان داره بهمون میگه. اوکی داریم میریم طبقه پایین. چه رازی توی این دفتر نهفته است. چه گیم عجیب غریبیه واقعا. چه رازی هست. لودینگ. Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his یه لحظه وایسید. کاش بشه که چیزو عوض کرد. Closed caption, subtitles only, full caption, subtitles only. Okay. more free to think for himself, to question the چرا nature of سابتایتل the نشون job. نمیده؟ Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. الان اومدیم طبقه پایین اینجا. چه رازی نهفته است در طبقات Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. میگه استنلی راهشو گرفت رفت به سمت اتاق مایند کنترل فسیلیتی، در صورتی که ما میتونیم از این ورم بریم. اسکیپ یعنی راه خروج، فرار. حالا یا اسکیپ رو میتونیم بریم یا مایند کنترل فسیلیتی. واو. اوکی مایند کنترل فسیلیتی. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible میگه اتاقی که با secret did پر this از hold? صفحه‌های تلویزیونی پر شده. Did he have the strength to find out? قدرت اینو داشت که بفهمه چه اتفاقی داره میفته اینجا. استنلی open the door. اگه گفتیم کدوم آهنگ بود. اوکی اینجا میزای کامپیوتر و ایناست و اینجا دوربیناه. Now the Oh! monsters jumped to life, their true nature revealed. حالا Each که bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. همکارای استنلی هن اینا کنترل می شدن. And Stanley one of them eternally monitored in this place where freedom meant nothing. میگه تو اینجا همه در دست دید بودن، یعنی داشتن کنترل می شدن جایی که آزادی هیچ معنایی نداره. استنلی 427 بودیم ما. ما اینجا بودیم. امپلوی 427. وایسا ببینم یه بار دیگه اگه بزنیم. وای کجا رفت؟ امپلوی 427. بذار خودمون رو ببینیم اتاقمونو. 427 اینها. 427 اینجا اتاق ماه. راست میگه اینها. از همینجا پاش شدیم. خودمون پشت پی سی نیستیم. نه پاش شدیم. اوکی اینجا چیه؟ This mind control facility. It was too horrible to believe. It couldn't be true. میگه این اتاق کنترل ذهنیت خیلی سخت باورش، واقعا خیلی چیز عجیب غریبیه. آیا استنلی زیر کنترل شخص دیگه بوده تمام این دوران؟ آیا کسی دیگه استنلی رو کنترل میکرده؟
استنلی. نه، باور نکرد. باورش نتونست قبول کنه. مگه میشه زندگیش تو کنترل کسی دیگه باشه؟ هیچ وقت. واقعا اصلا امکان داشته این اتفاق بیفته؟ کل زندگیشو کورکورانه گذرونده؟ ولی یه دلیلی وجود داشت، یه مدرک. Happy or sad, content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. خوردن، خوابیدن، راه رفتن، همه اینا اینجا کنترل می‌شده. decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. طبقه پایین چیه؟ Would dismantle the controls once and for all. میگه کنترل رو از بین برد برای همیشه. چجوری کنترل از بین برد برای همیشه؟ فسیلیتی پاور. شاید باید بریم تو فسیلیتی پاور. کنسول دیزیبل. بذاریم اون بالا ببینیم اون بالا چیه داستانش. احتمالاً دارم راهی که داره میگه رو برعکس میرم. الان احتمالاً صدای راوی داستان در بیاد. کجا داری میری؟ چیکار داری میکنی؟ 4. اوکی، بذار بریم تو همون فسیلیتی پاور، جایی که تمام برق و سرورهای کارخونه اینجاست. 4 5 Mind controls IDLE waiting input. IDL And when at last he found the source of the room's power. اوکی، اینجا منبع قدرت این فسیلیتیه. And to everything it stood for. میگه اومد اینجا تا اند کنه، پایان بده به این کارخونه افتضاح. حالا یا میتونیم آن کنیم یا میتونیم آف کنیم. واو، واقعا خیلی عجیب غریبه. اوکی، آف میکنم. چی شد؟ Blackness and a rising تاریکی. chill of uncertainty. Was it over? Yes. He had won. بله، برد. He had defeated the machine. ماشین رو از بین برد. Unshackled himself himself from from someone someone else's command. از کنترل کسی دیگه خودش رو خارج کرد. Mere moments away. آزادی چند لحظه باهاش فاصله داشت. Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved. میگه حالا استنلی به این باور موند که چقدر پازل‌های دیگه هست که سولو نشده. همکاراش کجا رفتن؟ چه چیزای مرموز دیگه این ساختمون با خودش داره؟ و تصمیم گرفت که براش اصلا مهم نیست این چیزا. دنبال این چیزا نبود، دنبال خوشبختی بود. His goal had not been to understand but let go. هدفش این بود که نفهمه اینجا چه اتفاقی میفته، بلکه اینجا رو ول کنه و بره. Whatever life he lives. هر زندگی که داره انجام میده زندگی خودشه. و تنها چیزی که میخواست بدونه همین بود. شاید تنها چیزی که ارزش دونستن داشت همین بود. استنلی قدم گذاشت به سمت دری که باز شد و رفت. مگه میشه رفت پایین تر؟ آزاد شدیم؟ باد سرد رو توی پوستش حس کرد و آزادی رو. The immense possibility of the new. دقیقا همون راه بود. الان چیزایی که قرار نبود اتفاق بیفته. ولی استنلی خوشحال بود. Beat the game. گیم تموم شد. What the f***. دوباره از اول. حالا میتونیم راهایی که نمیخوایم بریم و بریم. واه، باورم نمیشه. اوکی، این دفعه میریم ببینیم که چه تناقضایی میتونیم بدیم. همه رفته بودن، معنی چیه؟ تصمیم گرفت بره به اتاق میتینگ روم، بره به اتاق کنفرانس دوباره. خب حالا اینجا رو ببین چی میشه. الان میگه باید بری سمت چپ. ولی ما میریم سمت راست. این راه درستی نبود که بری. استنلی هم اینو میدونست.
شاید میخواد بره تو لانج کارمندها اونجا بره یه سر بزنه، جایی که چای مایی میخورن. Yes, truly a room worth admiring. It یه had اتاق really been باحالی. worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. چه جالب، Stanley عوض simply میشه. stood here, drinking it all in. استنلی وایساد اینجا و نوشیدنی خورد. نه. But eager to get back to business, ولی برگشت Stanley به took سمت the اتاق. first open door on his left. اتاق سمت چپ و وارد شد. نه، رفت آخر اینجا. Stanley was so bad at following directions. استنلی خیلی بده He توی wasn't fired years مسیریابی. چرا اخراج نشده تو این چند سال؟ داره عصبی میشه یارو. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. ببین استنلی، من فکر کنم اشتباه ما اومدیم اینجا. من دشمن I تو نیستم realize واقعا. investing your trust in someone else can be difficult. میدونم که نمیتونی به کسی اعتماد کنی، ولی حقیقت اینه که داستان راجع به هیچی نبوده به غیر از تو در کل این تایم. استنلی، someone you forgotten، یه کسی که تو راجبش فراموش کردی. دنبال سراغ خودم نمیگم، سراغ اونو میگیرم. شانس توه تا خودتو آزاد کنی، تا کارتو بذاری کنار و برگردی به زندگی. اون منتظره. She's waiting. What؟ داره زنگ میزنه استنلی. تو کسی هستی که باید این کار انجام بدی. بهش برسی. اگه بتونی باورتو با باورت کنار بیای، باید تلفن رو برداری. میتونستم تلفن رو بر ندارم. 420. استنلی تویی؟ یه لحظه وایسا عزیزم، ببخشید که نگهت میدارم. just putting the bread out of the. دارم نونو از توی اوون برمیدارم. خب اوکی، میخوام بیای و ببین بگی که کار چجوری بوده. سر کن. او ترسیدم آجی. گرفتمه. بی خیال. فکر کردی یه زن دوست داشتنی داری؟ اصلا زن نداری. من میخوام یه کاری بکنم که تو یه چیزی رو ببینی. بیا این تو، بذار بهت نشون بدم چه اتفاقی داره میفته. ولی من نمیخوام. اوکی، میگه ببخشید ولی تو الان تو داستان منی، نمیتونی اینجا بری بیرون. اوکی. خیلی داستان غمگینیه راجع به مرگ آقایی به اسم استنلی. صبح بخیر پلی 4 پلیز 8 on your keyboard. 8 رو بزن روی کیبوردت. داره میمیریم اینجا. یه رفیق خیلی جالبی نیست. بورینگ فلو یعنی آدم خیلی خسته کننده ایه. He has a job demands nothing on him. یه کاری داره که براش مهم نیست. Every button that he pushes reminder. نفهمیدم چی گفت. سی رو بزن. نگاش کن، داره این دکمه ها رو میزنه. همون کارهایی که بهش گفتن رو انجام میده. الان یه دکمه دیگر رو میزنه. الان هم غذا میخوره، الان هم میره خونه، الان هم برمیگرده سر کار. Press B. تو ذهنش، ولی تو ذهنش میتونه بره سراغ ادونچرهای خفن. Fantastic discoveries of new lands. It was wonderful. And each day that he returned to work was a reminder that none of it would ever. میگه پشت میزش که میشینه خیلی رویا پردازی میکنه راجع به ادونچرهای خفن و زیبا، یعنی مسافرت‌های خفن، سرزمین‌های خوشگل، کارهای جالب و از این حرفا. ولی وقتی که به خودش میاد میفهمه اون کسی نیست جز کارمندی که پشت میز میشینه. Press J to watch TV. He began to fantasize about his own job. First, he imagined that one day while at work, he stepped up from his desk to realize that all of his co-workers, his boss, everyone in the building had suddenly vanished off the face of the earth. The thought excited him terribly. صفر. Spend time with the boys. So, he went further. رفت جلوتر و فهمید که به 2 تا در رسیده. انتخاب کرد. نمیدونست پشت در چیه. اوه چقدر عجیب غریبه. Press O to prepare dinner.
شام آماده کن. He began to feel it, many possible paths and destinations. Down one path lay an enormous round room with monitors and mind controls. داره داستانمون رو تعریف میکنه که میگه رفتیم توی اتاقی پر از تلویزیون و اینا بود که اتاق کنترل ذهن بود اسمش. و یه خط زرد بود که میرفت به مسیرهای مختلف. و اون پایین یه گیمی بود به اسم Stanley Parable. Tell your kids a story. 4 رو بزن تا برای بچه‌هات یه خاطره رو تعریف، یه داستان رو تعریف کنی. یه فانتزی خیلی جالب بود. And then again and again. دوست داشت که این فانتزی هیچ وقت تموم نشه. Surely there's an answer down some new path, mustn't there be? Perhaps if he played just one more time. اگه یه بار دیگه پلی میداد شاید رازهای دیگه رو کشف میکرد. نه میخوام برم بیرون. نمیگم. پدر سگ داره کنترلمون میکنه شدید. 5 رو بزن تا بزنت بگی دوستش داری. ولی جوابی نیست. داریم برمیگردیم سر اتاقمون. چیزی تغییر نکرده. بیشتر که تایم اینجا میگذرونه بیشتر میفهمه زندگی واقعی کدومه. حالا برو تو خواب. دارم بهش اینو میفهمونم که توی این دنیا observer نمیدونم یعنی چی as long as he made تا وقتی که اینجا میمونه خودشو داره آروم آروم میکشه ولی به من گوش نمیده. وای نمیسته. اینجا رو نگاه کن استنلی. دفعه بعدی که صفحت ازت میخواد که کلیدی رو بزنی این کارو نکن. 9 Be at 9 work in the morning. نزنم یا بزنم؟ گفت نزن. گفت نزن. ولی فکر کنم باید بزنم. 9 You see? Can he just not hear me? نمیتونه به من گوش نده. چند بار باید بهش بگم تا بفهمه that every second he remains here is electing to kill himself. هر لحظه ای که اینجا میمونه داره به رأی مرگ خوده، داره به مرگ خودش رأی میده. I suppose I can't, not in the way I want him to. But I don't make the rules. من اینجا قوانین رو نمیسازم. قانونگذار اینجا نیستم. Play to interpret. The same as Stanley. We're not so different. ما خیلی متفاوت نیستیم با استنلی. I suppose. I'll try once more to convey all the same incomplete to I must. Maybe this time he'll see. شاید این دفعه بفهمه. شاید این دفعه. Please die. و این دفعه تصمیم گرفتم. استنلی دکمه زد. استنلی دکمه زد. استنلی دکمه ازش دکمه های کیبوردشه. مردیم؟ What the fuck? What? خیلی عجیب غریبه. خیلی گیم عجیبیه. واقعا واو. یعنی خدا وکیلی تا اینجا دیدید لایک کنید که لایکاش بره بالا. این گیمی که به نظرم همه باید ببینن. چقدر متفاوت، چقدر عجیب غریب و چقدر ماجراجویانه که تا الان ما زندگی استنلی رو فهمیدیم که یه کارمنده و یه راوی این گیم رو کنترل میکنه و میتونیم ضد حرکت‌های راویه عمل بکنیم. اگه موافق حرکت‌های راویه عمل بکنیم میرسیم به آزادی، ولی اگه مخالفش عمل بکنیم شاید یه سری رمز و رازهای اینجا رو بخوایم بفهمیم. آیا میتونیم به این راویه اعتماد کنیم؟ آیا میخواد فقط ما رو دک بکنه بفرستتمون بریم یعنی، یا اینکه داره دروغ میگه، داره یه چیزی رو یه رازی رو مخفی نگه میداره، نمیخواد ما از رمز و رازهای اینجا با خبر بشیم. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. اگه لایکاش بره بالای 20000 تا حتما دوست دارم که بهتره کنم بریم پارتای بعدیشو بریم ببینیم چجوریه، راههای دیگه‌شو بریم و دوشم اومده، دوشم پلی میدیم بعدش. دوستتون دارم خیلی زیاد. بهتره کنید لایک ها و کامنت ها و ویو این ویدیو رو. واو، مراقب خودتون باشید تا ویدیوهای بعدی میبینمتون. فعلا پیس اوت.